سلام و درود دوستان، حالتون چطوره؟ امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. جلسه پرسش پاسخ یک سری سوالایی که توی کامنت ها پرتکرار بوده رو جمع آوری کردم. الان قراره بهشون پاسخ بدم و عرض به حضورتون کنم که زیادتر از این حرفا سوال واقعیتش، و من حداقل هم توی تلگرام هم توی یوتیوب روزانه حداقل 30-40 تا سوال دریافت میکنم و اینی که بخوام همه رو پاسخ بدم واقعا برام سخت شده، ولی پرتکراراشو فعلا جدا کردم، جواب میدم. توی چند جلسه آیندهم هم کار انیمیشن انجام میدیم، هم کار پرسش و پاسخ که یه سری از ایرادات برطرف بشه دوستان. و عرض به حضورتون کنم که مشکلی تا جایی که میتونیم سعی کنیم مشکلات رو برطرف کنیم، ولی از بابت اینی که یک مقدار بعضی موقع تاخیر داریم پوزش میخوایم. قبل از اینی که شروع کنیم ممنون میشم، خواهشاً ویدیو رو لایک کنید دوستان و کامنت چیزی برای ما بذارید که این باعث میشه که ویدیوی ما یک مقدار وایرال تر بشه و یک انرژی مثبتی به ما میده. خب اولین سوالی که پرسیده شده گفته افت کیفیت وکتور قبل رندر. خب ببینید بعضیا مثلا موقعی که زوم میکنن یه افت کیفیتی دارن توی رندراشون. خب مثلا وقتی زوم میکنن میبینید رندر نه ببخشید توی همین پریویو، توی قسمت پریویو ببینید تنها چیزی که وجود داره اگر که سیستم شما از قدرت خوبی برخورداره، شما کافیه که وارد پنجره پراجکت ستینگ بشین، اینجا آنتی الایزینگ رو روشن کنید. خب این گزینه حتما تیکش خورده باشه و اوکی بزنید و گزینه دیگه ای که هست وارد قسمت پریفرنسز بشید توی تب ادیت و اینجا گزینه های جنرال رو مثل همین تنظیماتی که من گذاشتم، داکیومنت، لایه ها، میتونید از همشون اسکرین شات بگیرید یا ویدیو یه لحظه پاوز کنید و همه تنظیمات رو مثل اینا قرار بدید و قطعا اون مشکلتون برطرف میشه. اگر مشکلتون با تمام اینا برطرف نشد، نرم افزار به صورت هوشمند داره برای شما یک مقدار مدیریت میکنه. بعضیا میگن که آقا من روی فلان لایه میرم کلیک میکنم، خب کیفیت همون خوب میشه ولی بقیه هنوز کیفیتشون پایینه. شما به شرطی اشکال داره کارتون که موقعی که رندر میگیرید، خب مثلا حالا چه کل انیمیشن رو چه میایید اینجا پریویو رو میزنید مثلا کنترل آر، خب اینجا اون کیفیتی که خواستید رو نداشته باشه. مثلا الان اینجا کیفیت من 720، خب طبیعیه که یه مقدار اینجا نویز داشته باشه این لبا. اگر این رو من برم توی پراجکت ستینگ از 720 تبدیلش کنم مثلا به 4K، اوکی رو بزنم و کنترل آر رو بزنم، یه مقدار انتظار دارم که کیفیت من طبیعتاً بالاتر بره. بذارید زوم بشه میبینید یک مقدار کیفیت بالاتر رفت نسبت به قبل. من قبلا تو همینجا هم یکمی اومدم افت کیفیت داشتم ولی اینجا افت کیفیت رو باید کمی بیشتر زوم کنم که ببینم. میبینید پس شما دقت کنید که رندر نهاییتون مهمه، نه اینی که حالا اون چیزی که توی پریویوتون میبینید. اگر سیستمتون یک مقدار ضعیفه طبیعیه این مسئله که خود نرم افزار مدیریتش میکنه به خاطر اینکه بتونید خوب و راحت کار کنید. این در رابطه با این مسئله. مسئله دیگه گفته ساخت انیمیشن 4-5 دقیقه‌ای. ببینید دوستان ما انیمیشن هم بخوایم براتون بسازیم ترجیحاً مثلا اولا که قصد داریم بسازیم و از این به بعد چون ما کارهای حرفه‌ای رو خیلیاش یاد گرفتیم، تکنیک هم زیاد مونده که یاد بگیریم، ولی همین الانش هم میتونیم خیلی کارا باشه انجام بدیم تا همینجا که یاد گرفتیم. ولی 4-5 دقیقه دوستان حوصله سربر میشه براتون. یعنی ما 4-5 دقیقه انیمیشن امکان داره 1 هفته تا 10 روز برای انیمیشن معمولی آدم درگیر بشه و این یه جوری از حوصله شما خارج میشه، از حوصله خیلی از دوستان خارج میشه. ترجیحاً به جای 4-5 دقیقه ما تلاش میکنیم یه انیمیشن 30 ثانیه‌ای 15 ثانیه‌ای بسازیم، همون تکنیکا رو تو 15 تا 30 ثانیه آموزش بدیم، نیاز 4-5 دقیقه باشه و بهتون میگیم که فرق 4-5 دقیقه‌ای با 15 ثانیه‌ای چیه. خب یعنی بهتون میگیم دقیقاً بعد چه کاری انجام بدید. این در رابطه با این یک کاراکتر تمساحیه، چند نفری الان دارن به من میگن این کاراکتر کروکودیل اگه اشتباه نکنم، به من میگن که این آقا بیا و برای ما طراحیش کن، بهمون یاد بده طراحیش چطوریه. بعضیا گفته بودن 3 بعدیه، بعضیا گفتن نه آقا یکی این که 3 بعدی نیست. از کجا بفهمیم؟ کافیه بیایم نما رو عوض کنیم. خب میبینید 3 بعدی نیست، 2 بعدی. به همین سادگی میتونید اینو تشخیص بدید. اصلا فایلای 3 بعدی هم هرچند اینجا لایه‌اش فرق میکنه ولی این سوالی که براتون پیش اومد نه آقا 3 بعدی نیست. خب
دومین مسئله‌ای که وجود داره اینه که این اصلا وکتوری هم نیست، که پس اینجا طراحی نشده. اینا همشون تصاویرن. میبینید تصاویری که با فرمت‌های حالا مختلف اینجا الان هستن. میبینید اینا همشون تصویرن. خب حالا با تمام اوصاف چیکار کنیم؟ ببینید این تکنیک کات اوته، یعنی عکس‌ها رو میارن اینجا و اینجا عکس‌ها رو ریگشون میکنن، کنار همدیگه قرارشون میدن. احتمال خیلی زیادم حالا نرم افزار مختلف میشه طراحی کرد، ولی به احتمال خیلی زیاد این توی فتوشاپ طراحی شده و اینجا اومده واسه تکنیک کات اوت ریگش کرده و این کار رو هم آموزش میدیم قطعا، شک نکنید. ولی توی ماه طراحی نشده دوستان، این کاملا مشخصه اینجا. تمام شد به همین سادگی. سوال ببخشید من سوالا رو دارم از جایی که نوشتم میخونم، سوالاتون رو جمع‌بندی کردم. چرا عدد رو موقعی که داریم ویدیو آپلود میکنیم توی یوتیوب توی قسمت اسم نمیزنیم؟ نوشته که وقتی توی تصویر زدینش بعضی موقع ها توی کاور حالا زیر تایملاین یا هر چیزی مخفی میشه و دیده نمیشه. اولا که کاملا حق با شماست، ما سعی میکنیم که انتقاد پذیر باشیم و عدد رو جای قرار بدیم از این به بعد، عدد قسمت رو که بیشتر به چشم بیاد. ولی چرا توی متن نمیزنیم، توی عنوان نمیزنیم؟ توی عنوان زدن دوستان برای SEO یوتیوب خوب نیست. این رو من بزنم برای سرچ کردنش، برای اینی که مردم بخوام بخوننش زیاد جالب نیست، به خاطر من توی عنوان نمیزنمش معمولا، ولی سعی میکنم از این بعد توی کاور بهتر قرارش بدم. و شما اگر دوستان توی پلیلیست ها به ترتیب ادامه بدید دیگه نیاز به عدد نیست. توی پلیلیست ها اصلا به ترتیب قرار داده شده باشه، ترتیبش به هم نخورده. سوال دیگه، چرخش به سمت مخالف. آقا من اینو یک بار توضیح دادم. خب ما الان کاراکترمون مثلا میگم داره به فلان سمت میچرخه. خب بذارید مثلا من این کاراکتر رو ببینم، این چیز خاصی داره که بخوایم ما روش مانو بدیم؟ ای بابا، بیایم اینجا. خب ببینیم چیز خاصی داره. نگاه کنید این کاراکتر اینه. خب این کاراکتر داره به سمت چپ و راست میچرخه. خب الان کاراکتر رو حالت نرمالش همین سمت چپه. میبینید اگر من بخوام بیشتر به سمت اون ور بچرخه کافیه یک دور دیگه اینو بیارم پایین‌تر، توضیح هم دادم توی قسمت خودش. خب و بیام این حرکاتی که رو به این ور برای چرخش انجام دادم رو به اون ور انجام بدم. به همین سادگی، چیز پیچیده‌ای نداره. زیاد خودتون اذیت نکنید برای این مسئله. خب زیاد مسئله پیچیده‌ای نیست. قسمت بشه اینم آموزش میدیم، ولی خب خیلی آموزش طولانی میشه من برای همه طرفا، ولی سعی میکنم دیگه به پشت دیگه نرم، ولی به سمت راست و چپ و یه بار دیگه آموزش بدم. خب راست رو که آموزش دادم برای کاراکترم، سعی میکنم همون کاراکتر رو به چپ هم بچرخونم که یک بار دیگه شما تسلط کامل پیدا کنید توی این مسئله و کامل ملکه ذهنتون بشه. و خب اینو آموزشش میدیم خیالتون از این بابت راحت بشه که چرخش به دو طرف رو کامل یاد بگیرید. ولی به پشتش دیگه همونه، تو رو خدا دیگه به پشت ازم نخواید. اگر وقت داشته باشم آموزش تکمیل بشه پشت چرخیدن هم آموزش میدم. حالا سعی میکنم این به سمت خلاف اون جهتی که داشت میچرخید به چرخه رو زودتر آموزش بدم بهتون. سوال بعدی گفته نحوه چاقو خوردن، ضربه خوردن، آتیش گرفتن، پرتاب وسیله، پاشیدن آب یا هر چیز دیگه شبیه این رو آموزش میدید؟ بله، اصلا از این به بعد قراره همینا رو آموزش بدیم و تکنیک آموزش میدیم و قراره بعد از اینی که این تکنیک ها رو آموزش بدیم بریم سراغ ساخت انیمیشن های کامل. خب یعنی مثلا بیایم 15 20 ثانیه یه انیمیشن کامل با جزئیات بسازیم و همه اینا رو شما توش استفاده کنید. سوال بعدی، بخش سوم ساخت موها نیست. میدونم مشکلی که پیش اومد، ما یک مسئله پیش اومد و یک صدایی رو گذاشته بودیم روی این توی بک‌گراند و این دوچار حالا مشکلاتی از طرف یوتیوب شدیم و ویدیو ترجیح دادیم که پاکش کنیم. ویدیو رو پاک کنیم که برای کانال مشکلی پیش نیاد. چیز خاصی نیست، ولی من طی 2-3 جلسه آینده سعی میکنم همون یه ویدیو رو مجددا ضبط کنم و توی همون قسمت خودش قرارش بدم که اگر مشکلی پیش اومده این مشکل قطعاً برطرف بشه. سوال بچه را آموزش های یهو میره یه جای حرفه‌ای از مقدماتی. این مشکلیه که خیلی ازم پرسیدین. یه دفعه طرف داره قسمت 3 رو نگاه میکنه بعد میره قسمت مثلا 25 رو نگاه میکنه. خب دوستان به این پیشنهادی که مثلا شما یه دفعه میید از اکسپلور اومدید، از اکسپلور قسمت ساجستشن خود یوتیوب اومدید
یا قسمت حالا هر پلتفرم دیگه‌ای که دارید نگاه میکنید، بعد نگاه که دارید میکنید یه دفعه ویدیوی بعدی مثلا از قسمت مثلا 25 میاد قسمت 3 یا از قسمت 25 میره قسمت مثلا 60. خب این مسئله ایه که خودتون دوستان وقتی دارید یه ویدیو نگاه میکنید، اگر از اکسپلور اومدید برید داخل قسمت چنل خودم، پلیلیست رو بیارید و اون پلیلیستی که میخواید رو از ابتدا شروع کنید به دیدنش و به ترتیب پیش برید، اونجوری درست میشه مشکلتون. باور کنید ویدیوها پرش نداره، همه چی به ترتیب ضبط شده. حالا اگر یه موقع پرش چیزی هست، به این دلیله که بارها من متوجه شدم طرف از ساجستشن یه دفعه اومده داره ویدیوها رو میبینه و کلا کارش دچار مشکل میشه. سوال چیزی بعدی که گفتن انیمیشن ها آقای سحری، حمید سحری رو بذارید. آقای حمید سحری توی حوزه فوتبال انیمیشن میسازه و خیلی هم کارش خوبه و ما خیلی قبولش داریم. چشم حتما ما از حالا چند تا انیمیشنشون رو میریم نگاه میکنیم، ازشون الهام میگیریم و میایم برای شما مجددا همونا رو میسازیم که اونا رو یاد بگیرید. اگر میخواید همچین سبکی کار رو شروع کنید حتما یادش بگیرید. یکی دیگه پرسه که فقط در حد دیرین دیرین و شکرستان میشه ساخت با موهو. دوستان با موهو خیلی کار حرفه‌ای تر میشه ساخت. خب اگر یه جستجو تو اینترنت کنید میبینید که خیلی از انیمیشن های معروف رو با موهو ساختن و اینی که چه انیمیشنی بسازیم باش، این کاملا به مهارت خودمون بستگی داره. شما به مرور زمان همین آموزش‌ها رو پیش ببرین که مثلا ببینید امکان داره همین الان شما حرفه‌ای شده باشید، امکان داره 100 جلسه دیگه هم نیاز داشته باشه که شما حرفه‌ای تر بشید. یعنی ما مرور کنیم، مجددا تمرین کنیم با هم دیگه و این ادامه داره. اصلا من قرار نیست آموزش موهو رو استاپ کنم. سوال بعدی گفته پروژه دلاری چی گیرمون میاد؟ کی گیرمون میاد؟ دوستان پروژه دلاری نیازمنده که یه سری کارا انجام بدید. من 2-3 تا نرم افزار رو که آموزش بدم، خب من توصیه میکنم همیشه توی کانال باشید. آموزشایی که میذارم از افتر افکتی که تازه شروع کردیم، از موهایی که تقریبا اکثر قسمتاش به پایان رسیده و خیلی خوب پیش رفته، نگاه کنید همه اینا رو. من آموزش درآمد دلاری هم یه چند وقت دیگه قرار میدم و بهتون میگم چطوری میتونید فریلنسر باشید. یک سری شرایط داره، سیم کارت کشور دیگه ای رو نیاز داره، کارت پیپل نیاز داره، یه هزینه کوچیک اولیه داره که اون تو جیب من نمیره، خودتون باید برید تهیه کنید، اصلا ربطی به منم نداره. کلا فقط بهتون آموزش میدم که چطوری میتونید اینها رو تهیه کنید، از کجاها بهتره تهیهش کنید، چطوری ثبت نام کنید تو این سایت ها و چطوری با کارفرما ارتباط برقرار کنید. پروژه دلاری پره دوستان، ریخته، فقط یه نفر میخواد بیاد اینا رو جمع کنه و خیلی خوب میشه درآمد دلاری داشت. با وجود اینی که الان من ویدیو رو یادم ضبط کردم شروع موهو دلار فکر کنم یه چیزی هولوش 40 تومن این حدودا بود، الان که دارم توی این قسمتم دلار 80 تومنه. یکم دیگه که بریم جلو احتمالاً دلار به 150 تومن برسه و حالا شاید یه روزی هم این ویدیو رو میبینید خنده‌تون بگیره دلار 200 تومن باشه، ولی درآمد دلاری میتونه شما رو نجات بده از این وضعیتی که الان وجود داره. خب سوال دیگه، از کجا بفهمیم کدوم لایه باید بالاتر باشه کدوم پایین‌تر؟ خیلی سوال خنده داریه دوستان، ولی خب خیلی تکرار شده، من انتظارم بیشتر از این است. برای اینکه بدونید کدوم لایه بالاتر کدوم لایه پایین‌تر قرار میگیره، من یک مثال ساده براتون میزنم که بتونید استفاده کنید از این مثال. خب شما خودتون رو در نظر بگیرید یا یک نفر از دوستاتون، برادرتون، خواهرتون، دوستتون، هر کسی، کنار یک دیوار قرارش بدید، به بغل وایسه. شما از بغل نگاش کنید. خب چه چیزهایی رو دارید به ترتیب میبینید؟ مثلا دست چپش رو به شماست، خب قسمت سمت چپ صورتش هم رو به شما میشه. حالا اگه از روبرو وایسه با یه نمای دیگه، خب ببینید به همون ترتیبی که دارید میبینید، هر چیزی رو که اول میبینید همونجوری که دارید میرید جلو بهش نزدیک بشید. خب هر چیزی رو که اول میبینید و سر راهتونه اون میشه لایه بالاتر. هر چیزی رو که نمیبینید یا باید برید ازش رد کنید اون ور ببینیدش میشه لایه پایین‌تر. به همین سادگی. توی تصاویر بک‌گراند طراحی کردن بک‌گراند هم همینه. خب به ترتیب دیگه، هر چیزی که نزدیکتر به چشم شماست لایه بالاتر، هر چیزی که دورتر از چشم شماست لایه پایین‌تره. به همین سادگی. مثلا ما الان انتظار داریم خب مثلا یه کاراکتری رو مثلا بیاریم اینجا، الان دست کاراکترمون ببینیم
پیداشون کنیم اینا رو. اینجا قسمت کلاس خودشه. خب ببینید این هند خب قسمت بالاتریه به نسبت قطعا مثلا اگه بریم یکم پایینتر لفت آرم بذارید، بیایم پایین بیایم پایین بیایم پایین بیایم پایین ببینیم چه چیز دیگه ای داره. چیزایی که این پشت پلین رو داریم و هی رو داریم. مثلا نگاه کنید اون قسمت پشت موشه، خب اون قسمت پشت موه نوشته هیر 2 رفته پشتر لایش، احتمالاً این جاها هیر 1 بیاد، این لایه رویتر اومده جلوتر. این حته خب کلاهش خب قسمت‌های جلوش که نزدیکتر به چشم ماست روتره. همینجوری دیگه به ترتیب لایه هر چیزی به چشم شما نزدیکتره میشه لایه بالاتر، هر چیزی که از چشم شما دورتره میشه لایه عقب‌تر. خب سوال دیگه گفته بود قرار بود هر 2 روز یه بار آموزش بذارید ولی نمیذارید، ولی شما لایک نمیکنید. دوستان قرار بود هر 2 روز یه بار ما آموزش بذاریم و تا جای ممکن سر قولمون هم بودیم. بعضی موقع ها این 2 روزه میشه 3 روز، یعنی اینجوری نبوده که حالا ما نذاریم کلا. دلیلش هم اینه واقعیتش مشغله. دوستان ما خب درآمدمون رو باید از یک جایی تامین کنیم. از اون جایی که دوستان همراهی نمی‌کنن، ویدیوها لایک نمیشه، کانال تا جای ممکن مثلا بچه‌ها کامنت خوب نمیذارن برای ما مجبوریم فعلا برای کسب درآمد همون پروژه هامون رو بگیریم. فعلا با گرفتن پروژه و تحویل دادنش خب زمان بره، یکم در سر خودشون داره. اگر شما همراهی کنید خوب لایک کنید، خب کامنت خوب بذارید، قطع به یقین ما هم این سرعت تولید رو میبریم بالا. میدونید داستان از چه قراره؟ من ویدیویی رو که گذاشتم الان توی چنل مثلا 2000 تا ویو خورده، 3000 تا ویو خورده، بعد میرم لایک رو نگاه میکنم میبینم 10 تاست 15 تاست و یوتیوب الگوریتمش اینو تشخیص میده که آقا اصلا ویدیو شما حتما به درد نخورده دیگه. خب بعد ویدیو رو وایرال تر نمیکنه، ویدیوهای بعدی منو وایرال تر نمیکنه و سرعت رشد کانال میاد پایین و این انگیزه رو از ما میگیره و مجبوریم درآمدمون رو از جای دیگه‌ای کسب کنیم. پس دوستان عزیز حتما ویدیوها رو که نگاه میکنید همین ویدیو همین الان لطفاً لایک کنید. این لایک کردن است که باعث میشه که کانال ما زودتر رشد کنه و این رشده و درآمدزایی کانال ما باعث میشه که قطعاً خیلی سریعتر ما ویدیوها رو منتشر کنیم. حتی شده هر روز، حتی اگر لایک و ویو بره بالاتر، شده ما روزی 2 بارم ویدیو ضبط میکنیم. پس ما لایک های شما میتونه به ما قوت قلب بده. از این بابت ممنون که تو این قسمت با ما همراه بودید. جلسه بعد به خیلی از سوالات تخصصی تر، سوالا و مشکلاتی که براتون قراره توی نرم افزار پیش بیاد پاسخ میدیم جلسات آینده و آموزش به صورت تخصصی پیش میبریم، انیمیشن با هم میسازیم و چیزایی که تا یاد گرفتیم و میریم دیگه ازشون استفاده کنیم. تا درود دیگر، بدرود دوستان.